دکتر شاپور بختیار و روز ره به اضافه یک. گفت نیکوتر تفحص کن شب است، گفت نیکوتر تفحص کن شب است، شخص ها در شب ز ناظر محجب است. شب غلط بنماید و مبدل بسی، دید صایب شب ندارد هر کسی. هم شب و هم ابر و هم باران ژرف، این ستاریکی غلط کارد شگرف. اواخر دیماه سال 1357، کمی قبل از خروج اعلیحضرت همایونی از ایران، در شورای امنیت ملی نشستی با حضور دکتر شاپور بختیار، عمرای ارتش از جمله ارتشبد عباس قره‌باغی، سپهبد ناصر مقدم، سپهبد مهدی رحیمی و همچنین احمد میرفندرسکی وزیر خارجه تشکیل شد و مسائل مهمی مورد بحث قرار گرفت. گفته می شود ارتشبد جعفر شفقت، سپهبد عبدالعلی بدرعی، سپهبد امیر حسین ربیعی، دریاسالار کمالالدین حبیب اللهی، سپهبد احمد علی محققی، سپهبد عبدالله خواجه نوری و سرلشکر پرویز امینی افشار هم در اون نشست حضور داشتند. ابتدا دکتر شاپور بختیار توضیحاتی درباره خروج شاه و مخالفت دکتر غلام حسین صدیقی با این امر می دهند. سپس ارتشبد قره‌باغی وارد بحث شده به صراحت می گوید که برای مملکت و ارتش احساس خطر می کند. دست و بال ارتش بسته است. وزیر خارجه احمد میرفندرسکی مسئله فساد در ارتش را پیش می کشد که قره‌باغی و ناصر مقدم هر دو رد می کنند. کمی بعد موضوع سینما رکس عنوان می شود و قره‌باغی در این مورد توضیحات بسیار مهمی می دهد و دوباره مطرح می کند که ارتش نمی داند چه کند. استقلال کشور در خطر است و فرماندهان احساس نارضایتی میکنند. شاپور بختیار با اشاره به اینکه آیت الله خمینی اگر هم بیاید بعد از 3 ماه توسط خود آخوندها دفن میشود، در مورد روز ره یعنی رفتن شاه از ایران که در نوار تشریف فرمایی اعلی حضرت گفته میشود، با حصار صحبت میکند. همچنین درباره روز ره به اضافه 1، روز بعد از خروج شاه. تظاهرات روز 40 هم مورد بحث قرار بگیرد که چند روز بعد از اون نشست بود، جمعه 29 دیماه 57. شاپور بختیار در مورد مخالفین و تظاهر کنندگان میگوید که اونها یک دست نیستن، ما با یک دسته مدارا کنیم، اون یکی رو بکوبیم، سپس بیاییم سر وقت اولی و او رو هم از میدان بدر کنیم. ایشان البته کوشش می کند فرماندهان ارتش را متقاعد کند که اغتشاش را تا حدی باید تحمل کرد، مگر اینکه شرایط خاصی پیش بیاید. البته یک جا می گوید
اگر مخالفین به مراکز حساس حمله کردند و خشونت را از حد گذراندند، آنها را ببندید به مسلسل و هر قدر می‌خواهید بزنید. بیشتر کسانی که در آن نشست حضور داشتند در قید حیات نیستند. عباس قره‌باغی، کمال‌الدین حبیب‌اللهی و احمد میرفندرسکی در غربت درگذشتند. ناصر مقدم، مهدی رحیمی، جعفر شفقت، عبدالعلی بدرعی، عبدالله خواجه نوری، پرویز امینی افشار و امیر حسین ربیعی به گلوله بسته شدند و دکتر شاپور بختیار کارداجین شد. دو نفر از کسانی که در آن نشست در موردشون صحبت شد، اعلی حضرت همایونی و آیت الله خمینی نیز سر بر خاک نهادند. شما از نظر نظامی بودن و قوای انتظامی بودن این موضوع خیلی براتون مهمه. بنده از نظر تاکتیک سیاسی میگم اگر در فروکش کردن این احتشاشات مسافرت ایشون به خارج ممکنه کمک بکنه، باز این یک کمکیش که ایشون به مملکت کرده تا اوضاع روبرا بشه و ایشون برگرده. مسئله ای که ما همه پس در نظر داریم اینه که عناصر و عواملی که ممکنه در این چند روز مؤثر باشه، یکیش مسافرت ایشون که شاید 10 مرتبه به خود بنده فرمودن قوای انتظامی موافق نیستن، یه عده دیگه مردمان موافق نیستن. دور نریم، من یه رازی که شاید آقایون هیچ کدوم اونجا نبودن، یه دکتر صدیقی هم مخالف بود. در مشورتی که ما کردیم برای شورای سلطنت، دکتر امینی و بنده و آقای انتظام یک عقیده داشتیم در این موضوع، در این مورد دکتر صدیقی این موافقت را نداشت. فرض کنم که ایشون عقیده در یک سانی نداشت با ما، خب این عقیده ایشون بود. این یک مسئله است و این مسئله مسافرت اعلیحضرت خمینی به خارج. مسئله دوم پروبلم آقای خمینیه که آیا میاد یا نمیاد. این هم یه مسئله است که به عکس اون که اینقدر می نویسند و می گویند در روزنامه ها، من گمان نمی کنم به این زودی ایشون بیاد. البته نمی خواهم بگم اطلاع خیلی دقیق دارم که ایشون چه برنامه داره، ولی شاید آقای وزیر برخارجم یه اطلاعاتی داشته باشند که ایشون آیا میاد یا نمیاد. و من سفیر فرانسه رو که دیدم دیروز به من قول داده بود که برای من یه نتیجه ای از کنفرانس و تصمیماتی که این دو دیپلمات فرانسوی که رفتن و با ایشون صحبت کردن، دو تا مدیر کلهای وزارت خارجه فرانسه رفتن رفتن باش صحبت بکنن، گفت به محض اینکه آمد به من رسید، من در اختیار شما میگذارم که مذاکرات چه بوده و او چه گفته، اینها چه گفتن. در هر صورت مجرایی نداریم بله؟ جز اینم مجرایی نداریم که موثق باشه، چون اونا که مدیر کل بودن رفتن، دولت فرانسه به سفیرش دروغ نمیگه، میگه اینا رفتن اینطور کردن، به اطلاع دولت ایران برسانید. اونم خب اگر لازم باشه میگه. اینه که این مسئله خمینی را هم باید شما جز به معادله بیارید. نمیتوانید که بگید که حتما نمیاد یا حتما آوردیم. امروز شاید شنیده باشید، توی روزنامه هم میشنیدم نوشته بود، از من پرسید اگر چیز بیاد شما چه خواهید کرد. او گفت این لغت فرانسویه که مخاطب چیز کرد و گفت بود ایو بلیغه، یعنی جاروب میکنه، یعنی رد میکنه. من گفتم اینقدر وزن من سنگینی که با جاروب نمیتونم برم. من به فرانسه اینطور بهش گفتم و این بهترین جواب بود. گفتم منم اینقدر سنگینم که نمیشه جاروبم کرد، خیلی سخته. بدونی که به اونم اهانتی بکنم، گفتم اولا معلومه که آیت الله خمینی قصد جاروب کردن داشته باشد،
ولی در هر صورت اگرم بخوان من وزنم زیادتر از اینه، سنگینه. پس از این مسئله که حالا مطرح میکنم حضورتون، هم ما باید در این باشه که دو تا روز مخصوصا حاد داریم. این برنامه‌ای که اینها پیش کشیدن، برنامه از پا در آوردن دولت و سازمان‌های مملکتی است تمامشون. و اگر من به شما عرض بکنم که اینایی که تظاهر میکنن در کوچه ها و در بازارها از افراد سابق خود شما و از اشخاصی هستند که به حد اکثر از پرتو رژیم 25 سال اخیر متمتع شدن، نه دو خیال نکنید دکتر سنجابی یه نفره یا ده تا مثل او هست. افرادی که میبینید این شعارها رو میدن، چرا میگه؟ میگه من متهم بودم به اینکه با دستگاه خیلی نزدیک بودم، حالا آخر عمری بیام برای خودم یه آبروی به اصطلاح آزادی خواهی برای خودم درست کنم، میفته جلو فرصت به یه بدبختی که آزادی خواهی واقعی بوده ولی سر صدا زیاد نمی کنه، عقایدش برای خودشه، نمیدید. این روز اربعین که روز جمعه خواهد بود که البته باید راجبش صحبت بکنیم، و روز تشریف فرمای اعلی حضرت که مسلماً قبل از جمعه خواهد بود، این دوتا رو ما باید بررسی بکنیم و ترتیبی شاید داده بشه که اینها زیاد نزدیک به هم نباشه، ولی آماده بودن برای این دو روز رو ما باید برای خودمون کاملا مشخص بکنیم که انتظار داشته باشیم. و علاوه بر این، بنده این مسئله رو هم میخوام درش اصرار بکنم که جنگ را خدا آقایان همه نظامی هستید، اون کسی میبره که یک ربع ساعت بیشتر از دیگری استقامت، و الا زد و خورد هیچ فایده نداره، چون که دیدید در همه جنگ های دنیا به همین صورت تمام میشه. هیچ وقت یک قدرتی نیست که بیاد یک مرتبه بزنه، اتفاق میفته ولی کمتر. ما باید استقامت بیشتر بکنیم تا حمله، استقامت ماست که اونها را از بین میبره. حمله ما مزاری داره ولی استقامت ما و خون سردی ما تا حدودی که ممکنه، البته عرض کردم حدودی داره که وقتی از به من میگن فلان کلانتری را میخوان بهش حمله بکنن، میگن ببندید دو سلسل هر قدر هم میخواد بزنید. ولی خب وقتی که شما میبینید که در یک چعار ناهنجاری در فلان کسات میگه، میگید خب یه مزخرفی میگه و بره دیگه، این دیگه به کنسکانس دیگری نباید داشته باشه. این مسائل رو بنده به طور کلی برای سیاست کلی دولت مطرح میکنم که دولت به هیچ وجه حاضر نیست که بره. من از اون اشخاصی هستم که اگر آقای خمینی تشریف بیارند حاضرم به ایشون احترام بگذارم، حاضرم به ایشون دیدنشون برم، هیچ اشکالی برای بنده نخواهد داشت. خب سیاست رو من رفت، ولی اگه ایشون اعلان حکومت جمهوری کرد، بنده نه همکاری میکنم و نه استقامت میکنم، ساخت دلوش میستم میگم خیر. خب اونجایی که بتوانم میگم خیر، اونجایی که نتوانم حاضر نیستم برم بگم بندم قربان حاضرم نخست وزیر شما میشم، به فرض محال که ایشون بخواد، من این کاری نیستم. وقتی که قبولی مسئولیتی کردم میستم، و اگر ایشون نیامد که البته به نظر من کار ما چیز بحران ما تیمسار تودهیه من خوب میشناسم، به من فرصت نباید داد که ریشه بدوانم، اگه ریشه دواندم مشکل میشه. اینه توده ای از آبادان میدونه. خب همین است که رادیو مسکو بتونه حمله کنه. رادیو چی؟ رادیو مسکو؟ چی ما گفتدم به اینا؟ اینا حمله میکنه و میگن حالا باید هیزد تا این ریشه ندوانه، اگه ریشه دواند خب سوشال دموکرات که هست 25 سال که محروم بوده، این که دیگه هویدا نیست، این که دیگه اسدالله خان علم نیست، و این ناراحتشون میکنه. از این جهت من هم باید در مقابل بگم سیاست منم موندنه، استقامت کردنه، خونسردی نشون دادنه، و به هر ترتیبی هست متکی بودنه به این که مملکت رو نباید گذاشت از هم پاشیده بشه.
امروز فرماندهان نیرو میل داشتن صبح در پایان جلسه خیلی اصرار داشتن که هر سه فرمانده نیرو هم اینجا باشن و مشکلاتشون رو برشون برسونن. ولی منم اول موافقت کردم، فکر کردم، بعد گفتم که نه، چون برخلاف هست و مبادا این برخلاف روش نبوده، مرسوم نبوده، من بلندگوی گفتم من میتونم مطالب خدمتشون بگویم. از کنم چه قربان، اون چی فرمودید که باید تلاش کنیم که اینها از هم نپاشه، بنده به مسئولیتی که در مقابل ملت و جناب عالی دارم عرض میکنم که این اعلان خطر رو میکنم خدمت از لحاظ نیروهای انتظامی. یعنی اون لیمیت، اون حد واقعا درست نمیتونم، میترسم که بگذریم، میترسم در تشخیص اون حد اشتباه بکنیم، به خصوص این که عرض میکنم از نقطه نظر روز تشریف فرمانده. یعنی باید بگویم که واقعا احساس خطر میکنم، یعنی شب، روز، خواب، وقت، بی وقت، گاهی هیچ وقت برای من پیش نیامده بود که وسط صحبتم مطلب رو یه مرتبه یادم بره. ولی این دو روز هست که پیش میاد، گاهی دارم صحبت میکنم با جناب عالی، یه مرتبه مطلب یه جاش یادم میره. هیچ وقت در ظرف این تمام مدت خدمتم این حالت نبوده و این نیست جز نگرانی و نگرانی نیروهای مسلح. اجازه این نگرانی از باب، یعنی جمع دو جنبه داره، یه جنبه داره نگرانی دارید از بابت این خودمون، از بابت خودتون، یعنی ارتش متلاشی بشه. بله، یعنی به حدی رسیده است، نفر متلاشی بشه به اون حدی که شما میفرمایید، ولی این نفرات ما نفرات وظیفه هستن. فقط صحبت از نفرات میفرمایید؟ خب از رده سلطانتون، سرگردتون مطمئنی؟ نمیتونم بگویم من 100% مطمئن هستم، یعنی مطمئن بودیم، ولی در ظرف این 4 ماه خورده ای ما به دست خودمون خرابش کردیم، هی گذاشتیم جلوش، به مقدساتش فوش دادیم، گفتیم حرف نزن، این روز دیگه میخند، اینجا شل شد. روزی فرمودی اینی مسئله. من اون روز گفتم تشبه داشتیم مثل این که داره. گفتم هیچ آرتشی، باور کنید من، یعنی باید افتخار کنیم به چنین آرتشی، واقعا باید افتخار کنیم که با وجود تمام این به اصطلاح مصائب و تمام این جریانات که این چیزی که با براش مقدس به هر صورت روش مملکت ما، قانون اساسی ما اینی میگفته، ما اینجور تربیتش کردیم، خود بنده هم تربیت کردن. اون روز گفتم با آقایون، ما رو به دانش دفتری ما گفتن آقا آیین خود را بنگارید، ما میدویدیم زمین، رو زمین میخوابیدیم، صورت رو میذاشتیم رو زمین و مینوشتیم چو ایران نباشد تن من مباد. اینی به من درس دادن، به ما گفتن خدا شاه میهن، ما اینجا بزرگ شدیم، من تیم سرمازارم بزرگ کردیم، اما 4 ماهانیم 5 ماه این درسته، ما تلقین کردیم، این کاملا درسته. ولی من دیگه میخوام عرض کنم خدمتون که در ارتش هم مثل تمام دستگاه های دیگه مسلمن یه تبعیضاتی شده. خیلی ببخشید، یک اشخاصی که به نظر رده های پایین صلاحیت ندارن به یه پستای گمارده شدن. یه عده ای رو خاموش کنه، چون من اطلاع دارم که رده های سرگرد و سروان شما همه راضی نیستن، همه راضی نیستن، چون بعضی اشخاص هستن که در ارتش بردن و خوردن قربون و بعد اینا رو باز اوردن گذاشتن سر یه پوستای حساس. اینی بفرمایید ما بفهمیم چیه. بنده در ظرف 24 ساعت
به شما اطمینان میدهم. یه تصویر این اشخاص رو نه بفرمایید، این اداره دوم، این ساواک، بنده خیال نکنه از اونا نیستم، میدونید که بنده نخیه عمل کردم، این ژاندارم ادعا میکنم، بنده پنج وقتی رفتم به ژاندارمری مدرک دارم که اون چی که آدمه، اون چی که آدمه کوچکترین نادرستی بود همه رو بیرون کردم و در ژاندارمری من ادعا میکنم امروز یک آدم نادرست نیست، البته نادرستی که به معنی نیست، ادعا میکنم رسما در حضور نخست وزیر میگویم اینا همه شاهدن و از هر کس میخواهید بپرسید، کسی نیستم. شما به محض این که الان به من 5 نفر اعلان کنید من فردا صبح بیکارش میکنم، این نیست بنده، منظور من این نیست، منظور من ما این رو تو خیابون نگه داشتیم، به مقدساتش توهین کردیم، دست بالش بستیم، نگذاشتیم، ارادش رو از بین بردیم. اینه ولخ اون اگر باشه شما اطلاع دارید به بنده بفرمایید، من این اختیار رو الان دارم، این مسئولیت دارم، به این حادی اگر کسی باشد من 24 ساعت نگه نمی دارم، به نفع من نیست نگه دارم، ما داریم اطلاعات داریم، سازمان داریم، هر کس واقعا عرض میکنم این را بدون تعارف، یعنی تعارف ندارن، خیلی نخه اون نیست مطلقا، من تضمین میدم به شما، اگرچه من مسئول نبودم، میدونید بنده یه هفته است، من هیچ، من 5 سال از آرتش دورم، من 5 سال من از آرتش دورم، من نباید شاید این حرفی میزدم الان. آرتش بود قرباقی فرمودن که 5 سال اخیر در آرتش نبودن، بنده 6 سال اخیر در آرتش بودم، رئیس اداره دوم بودم، شغلی که الان تیمسار. همیشه اعلی حضرت می‌فرمودند که اگر هر جا انحراف و فساد باشد من اجازه نمی‌دم در ارتش باشه. به عنوان مثال عرض می‌کنم در ارتش شاهنشاهی فرماندهی اسبق ژاندارمری کل کشور یه سوء استفاده خیلی ناچیزی کرده، بعد از 35 سال خدمت، جنگ های پی در پی، بیابونگردی ها و داشتن افتخار آجدانی اعلی حضرت با یه رقم ناچیزی که 1,000,000 نمیدونم، این سوء استفاده هایی که در دستگاه های سیویل کرد، در نیروی زمینی فرمانده لوجستیکیشون، بعد عرض کنم به خدمت شما که نیروی دریایی اونها که الان امریکا دارن خوش میگذرونن بعد از 6 ماه فقط حبس، حالا عرض میکنم حضورتون 2 تا معاون وزارت جنگ، ولی همه چیز توی مملکت نسبیه، اگر ظلم به سوی هم عدل قبان توی این مملکت این همه فساد بود در وزارت خونه ها هنوزم هست، این همه بردن، فقط تنها جایی که تصفیه شد ارتش بود، فقط جایی که اونم علازت شخصا مراقبت می فهمدن. بنابراین با افتخار عرض میکنم که منزه ترین سازمان در مملکت ما نیروهای مسلح. البته وقتی که یک کسی استحقاق و شایستگی یک کاری رو نداشته باشه، وقتی دستش بگیرن بذارن کنار 1000 اتهام میبندن. همین دستگاهی که بنده آمدم 100 نفر فاسد ریختم، حالا دیگه 100 نفر از رده بالا رو زدم، اخه من که دیگه نباید برم باغونو بگیرم که. بنده شبی که نمیدونم تیمسار تشریف داشتن
حکومت نخست وزیر اسبق تشکیل شد، هیچ کس اینجا جرأت نمی‌کرد یه نفر فاسد اسم ببره در دولت آقای شریف امامی. هیچ کدومشون جرأت نمی‌کردن. این به اون نگاه می‌کرد، گفتم چرا میترسید؟ اینا معروف به فساد هستن. یعنی اگر انگشتاتون رو نگاه بکنید در روش چهره‌های اشخاص دارید ببینید، دلیل مدرک نمیخواد. در دولت بعدیش هم باز وقتی که تیمسار اصحاری اونجا نشسته بودن، تیمسار یاد شد نظر نهایتون از اون شب، هیچ کس حاضر نبود. بعد من گفتن من یه لیست دادم خودم. بنابراین با افتخار عرض میکنم که سالمترین دستگاه مملکتی ما امروز ارتش. من ادعا میکنم که در ژاندارمری شاید بیش نزدیک به تیمسار باید بگویند 40 نفر از عمرا و 100 خورده نفر، یعنی هر کس که نادرست بود بنده بیرون کرد، به حدی رسید که تمام مقامات این مملکت با من دشمن بودن، جز یک نفر با من دشمنی کردن، برای بنده پرونده ساختن، من رو محاکمه کردن، گفتن که 35 سال پیش 30 سال پیش در پاریس من پشتر علازت فوش دادم، بنده رو محاکمه کردن. ولی من نگران مثلا این بازه فرمانی بفرمید از کنم، ولی این چون جا عضو خانواده هستیم صحبت میکنیم، شاید هم نظر جناب وزیر امور خارجه اینکه میفرمایند جز تزلزل ممکن است بعضی انتصاب های اشخاص باشه، بنده میخوام براتون برسونم انتشار این لیست از اسامی که در اون بود در زیر دستاشون ایجاد تزلزل روحی این جنگ روانی، هر کس میگه نکرد کرد. یعنی یک فرماندهی که اون بالا بود اسمش در اومد زیر دستا در گزارش ستاد گزارش داره. بله مسلم. بله این جنگ روانی همینی هم که به جناب والی این رو عرض کردن، این هم خودش جز جنگ روانی است که بگویم متاسفانه روشنش نکرد. متاسفانه روشنش نکردن، روشن نمیخوان روشنش. ببینید قربان، این مسئله در مجلس امروز دیدم که مجلسنا یه سوالی هست، یکی از آقایون سناتورها راجع به سینمای رکس آبادان سوالی کرد. یه پرونده ایست خیلی خیلی روشن و خدا خواست که این پرونده روشن بشه. همین تروریست ها و گروه خرابکار ها که پانیک ایجاد میکنن، حادثه آفرینی میکنن که بهره برداری بکنن، سینماهای متعددی آتش زدن. این یکی به دلیل اینکه امنیت به ساختمانی نداشت، این مردم توش گیر کردن و الان در حدود شاید 200 سینما تا الان در مملکت آتش زدن. شما اطلاع دارید که از خود تروریست ها اونجا سوختن؟ دوتا بله. حضورتون عرض کنم که حالا خیریت میگه، ترس میگه، وحشت میگه، یکی از اینهایی که مجری بوده، یعنی دست دوم سوم بوده، فرار میکنه میره به عراق، میگیرنش دیگه. این که ما نگرفتیم که بدیم که دولت کرده صحنه سازی کرده، کار ساواکی هست دیگه، عراقی گرفت و تحویل داد. اونها تحقیق کردن، اعتراف کرد، آوردن به ما تحویل دادن، 24 ساعت فقط پرونده پیش ما بود، پیش ما اعتراف کرد. وزیر دادگستری وقت تلفن کرد به من که فلانی اگر شما این پرونده رسیدگی بکنید، فردا در دادگاه میگن که تحقیقات اونطور که باید و شاید مورد تایید نیست، بذاری این پرونده رو ما رسیدگی بکنم. شخصا تمایل به این کار داشتم، من که از این جور جنجالا میخواستم دور باشم، قبول کردم، پرونده رو دادیم به دادگستری. هیئتی رفتن در جنوب و تحقیق کردن، بازم اون شخص اعتراف کرد، منتها گروه های اصلی
با اسم مستعار تماس میگیرن، پول میدن برو اعلامیه پخش کن، پول میدن برو این بمب بذار، پول میدن این برو این کار بکن، نرسیدن بعد از 3 ماه که اون گردانندگان اصلی کی هست. ولی ده ها دو سه نفر شناخته شدن. این دادگستری چند ماه اصلا ما هر دفعه گفتیم که فقط اعلام بکنید که این کار کار دولت نبوده، سکوت کردن. بعد وکلای مجلس واداش کردیم سوال از دولت کرد از زمان دولت آقای اصاری که آقای دولت بی جواب به ما بده که این تشریف این سینما چی کی کرده. یک کلام ما میخواستیم که دادگستری بگوید که تحقیقات که ما کردیم دیگه روشن‌تر از این دلیل قربان بازپس ورداشته از این متهم تحقیق میکنه که تو کی رفتی. خیلی معذرت میخوام بنده این از این نظر از میکنم برای اینکه حوادثی ایجاد میکنن که بهره برداری بکنن برای ایجاد تشنج و چنون این سینما متزلزل کرد مملکتو که هنوزه که هنوزه تمام سازمان ها دارن آموزگار از سر اون رفت دیگه خود آموزگارم سر اون بله. رفت از کردم دیگه بالاتر از این شانس آوردیم که متهم و عراقی دستگیر کرد و اعتراف اونجا کرد اینجا اعتراف کرد نمیخوام. ولی راجع به این موضوع اجازه بدید من نگم یه اقداماتی در شروع برای اینکه بتوانیم بجونیم که این با کی و چی ارتباط داشته. آقای صادق وزیری هم در جریان امر هست چون وقتی که این سناتور ازش پرسی نخواست جواب همونجا بده بعد جدا به من گفت جریان اینه و اگر ما اینا الان بیاریم و فوری به جریان بیاندازیم اشکال کاری میشه که ممکنه سر نخ اصلی از دستمون بگریزیم. ولی در این که این آدم در این کار دست داشته حالا اقرار نشان به کنار قطعیست که هیچ چیزی حادتر و تقدمه یک نیست جز روزی که علیزه تشمی برد. ما باید تکلیف روز ره و روز اربعین روشن کنیم. این برای ما حیاتیست. روز ره قبل از اربعین خواهد بود. قبل از اربعین خواهد بود. روز ره رو ما تکلیفش روشن کنیم میتوانیم بگوییم این الگوی خواهد بود برای روز اربعین. در این حدودا اربعین آسان‌تر باشم الحمدلله. پس دیگه پس ما مشکلی که حل کنیم پس اون خود به خود حل خواهد شد. من اربعین میتوانم از حالا به جناب عالی بگویم با کمک تیمسار با تماسی که با طالقانی و بازرگان اینا میتوانم بله آسان تر باشه. اگر راه پیمایی باشه آسان تر و اما این قسمتی که فرمودید اون قسمت های بعضی از مطالب رو بنده عرض بکنم. چند تا مطلب فرمودید. یکی این بود که این جنگ فرمودید که هر کسی که مقاومتش بیشتر باشد در جنگ برنده است. ولی یک اصل دیگری هم هست و اون اصل تعرض است و اصل تدافعی. حمله بهترین دفاع است. شما می‌فرمایید بنده بهتر از بنده می‌دونید. نه منظور عرضم این بود که ما متأسفانه مدافع شدیم و در دفاع هیچ کس برنده نبوده تا این روز. من هم حالا چیزی نمیخوام بگویم فقط خواستم که این رو خدمتتون گفته باشم. دفاع میکند مثل فنلاند. بله در مقابل شورش عقب نشینی هم میکند. چرچیل عقب نشینی هم کرد. بنده قبول دارم قبول دارم ولی ما همش عقب نشینی کردیم تا این روزها. اینم فقط خواستم عرض کنم خدمتتون. هیچ حرفی عرض ندارم. این روزنامه ها که این اعلام جمهوریت اینها رو می نویسن من نمی دونم که با به اصطلاح تدبیر و با سیاست دولت که مغایرت داره حق ندارن صحبت از جمهوری و نمی دونم حکومت انقلابی و این چیزها بنویسن که زمینه رو برای اون روز ره آماده بکنن. ملاحظه فرمایید روز ره رو ما میتونیم اینجور مجسم کنیم که یکی بگوییم که خب اینها هدفشون رفتن علازت بود تمام شد مثلا بله.
ولی یکی دیگه هم این که این میگوید ما 4 ماه 6 ماه یا 1 سال داریم زحمت کشیدیم و رسیدیم، یعنی اون چیزی که روزنامه ها نشون میدهد، اون چیزی که تیترهای دیشب روزنامه بود بالاش نوشته بود چه گروه ها مسلح میشوند، همچین میکنن، همچین میکنن، حمله میکنن، فلان میکنن، هیچ بعید نیست که اینها هم بگن ما رسوندیم به اینجا، چرا بهره برداریش نکنیم؟ چرا بهره برداریش نکنیم؟ خب بهره برداری یعنی چی؟ یعنی همون جمهوری اسلامی بریزیم فرض بفرم، نمیدونم من نمیدونم تیمسال اشکال کار همینه و اون مجهولی که ما داریم همینجاست. صفوف خمینی چی ها و کمونیست ها هر روز به نظر من روشن‌تر از هم جدا میشه. تیمسار مقدم میتونم بینه به جنابالی شاید اطلاع داشتید یا دارید روز به روز. بله بله. حتی در دانشگاه ها، حتی توی آمفی‌تئاتر ها، تمام اینا رو من اطلاعاتی که به من میرسه حاکی از این روش اگر با زمان هم گفتم استقامت بکنیم ادامه پیدا بکنه اینا رو با کاملا جدا از هم خواهیم دیگه گویی یک فرانه با یک کدامشون مدارا میکنیم که خطرناک نیست، اون اولی را میکوبیم بعد برمیگردیم به سراغ اون یکی. این شرایطی که الان پیش آمده، اولا راجع به روزنامه ها که فرمودید، روزنامه ها صریح یه چیزی نمیشن که آقای خمینی گفته و میاد و فلان بشتیم بگن بعضی از اطرافیان امام خمینی با یکی از مخبرین میگویند که گفته است هرچی که دلشون میخواد پایینش بگیرسن. بنده میگم همه این ها البته دروغ نیست، ولی بنده اطمینان دارم که هنوز توی مرز آیت الله خمینی رژیم و حکومتی که میخواد پیاده بکنه وجود نداره، هنوز وجود نداره. مگه بیاد اینجا راه نمایی های بشه و تناقضات اینجا رو ببینه و ببینه که این مملکتی که الان هست مملکتی 15-16 سال پیش هم دیگه نیست و باید یه فکر دیگری بکنیم. حالا به هر صورت مقصود بنده اون روز هم عرض کردم که ما یعنی از نظر نظامی و از نظر به اصطلاح نظری که بنده میتونم خدمتتون بدهم، ما باید اون بدترین وضعیت رو پیش بینی بکنیم و طرحمون رو روشمون رو برای اون بدترین وضعیت تهیه بکنیم. هر چی کمتر شد خب بهتر اصلا نمیشه، ما دارم کار نداریم دیگه. این خبر دیشب جناب عالی به تیمسار رحیمی فرموده بودید، وقتی که ما این رو امروز در هی شورای فرماندهان بنده گفتم، یعنی فرماندهان با یک اصطلاح آقایون بودن داشتن، تیمسار هم خواهش کرده بودن، بودن همه آقایون بودن دیگه، بر همه بودن که با یک برای 100,000 نفر آماده بشن. وقتی که اینها خیلی با حرارت صحبت ها کردن، حمله ها کردن، واقعا جلسه ای بود که ای کاش من میدونستم، گفت تشتاش نیدر رو میدیدید. وقتی که من گفتم آقایون تحمل کنید، گذشته است، ما تحمل کردیم، 4 ماه این کارها شده، من ده صریح صحبت عرض میکنم، 2 تا نخست وزیر بوده است که این کار رو کردن. ما اگر کوچکترین، چون ما قول داده ایم و متعهد شده ایم که با تمام امکانات از دولت پشتیبانی کنیم، ما کوچکترین تغییر روشمون در اینجا خدای نکرده ممکن است ایجاد سوء تفاهم بکند به اون قولی که من و فرماندهان شما دادیم در حضور علاجت به جناب نخست وزیر. این است ما نمیتونیم الان، ما مشکلات من رو من از طرف شماها به جناب نخست وزیر شب خواهم گفت. ولی وقتی این خبر رو من اونجا دادم، من فشار در تحت فشار قرار گرفتم، گفتم آقایون ببینید ما تا به حال گفتیم بارها، من به عنوان وزیر کشور جامون گوشه بود اینجا گفتم که آقایون ما تمام گرفتاری ما این است که ما اعلامیه دهنده رو آزاد گذاشتیم، اعلامیه پخش کننده رو میگیریم، تحریک کننده رو آزاد گذاشتیم، تحریک شده رو میگیریم، بعد از چند روزم ولش میکنیم، تا قیامت این کار تمام شدن نداره. ما یا
میخواهیم جلوگیری بکنیم یا نمیخواهیم جلوگیری. اگر نمیخواهیم جلوگیری کنیم چرا آبروی ارتش رو میبریم؟ فورا مثل شیراز تمام کنیم، جمع کنیم ببریم سرباز. پیشنهاد کرده، استدعا کرده که اجازه بدید من جمع کنم. فردا اگر دشمن آمد به کردستان، گفت من با کی جلوش بگویم، جلوش بیستم؟ در شیرازم من در حقیقت شرمنده نیستم، چون من پیشنهادی نکردم در خدمتتون. این حرف نمیتونم بزنم، برای اینکه خدای نکرده گفتم این ممکنه سوء تفاهم ایجاد بکنه، ولی وضع این است. تا من گفتم که جناب نخست وزیر دستور دادن که 100,000 نفر محل پیدا تهیه بکنید برای دستشیری، بعد دیدم اینها یک حالتی پیدا کردن که یعنی دولت موضعش روشن شده است، یعنی یک به اصطلاح کسی به فکر، واقعا به فکر این افتاده است که این نمیشود، مملکت داره از بین میره و ارتش هم از بین میره و همه چی از دست میره. بنده خواستم عرض کنم که این خبر، خبر برای اونها خبر بسد بخشی بود که فهمیدن که کسی هست که به فکر استقلال این مملکت است. حالا بنده باز هیچ نوع پیشنهادی نمی کنم که خدمتتون، فقط ما مشکلات رو آقایون عرض کردن. بنده هم عرض می کنم که اگر ما می خواهیم که واقعا این دو روز بعد از تشریف فرمایی 24 ساعت، البته خب هرچی به اصطلاح دور بشه روز و از بهتر خواهد شد، همون روز اولش رو ما بتوانیم تسلط داشته باشیم، بتوانیم با یک تدبیری، هر تدبیری که شما می فرمایید، ما اون تدبیر رو اینجا هماهنگ کنیم با همه مسئولی و اون رو اجرا بکنیم که بتوانیم که بگوییم که فردا در مقابله اینکه اشخاص هر شب به من چندین تلفن میکنن، وحشت همه رو برداشته، این به اصطلاح اکثریت خاموش به وحشت افتادن، خانواده ها به وحشت هستن، افسرها در وحشت، همه در حال وحشت هستن، به خصوص برای این موضوع همونطور که فرمودید مسافرت شاهنشاهی که فرمودید من اینجا یادداشت کردم. بله، اربعین چیزی نیست. بله، مسئله دوم هم که همونطور فرمودید که اون مسافرت توأم بشود با خمینی، مسئله خمینی. این بود که بنده خواستم که وضع رو حضورتان عرض بکنم. تمنا می‌کنم که در تعقیب شما دیروز کنم راجع به گزارشی که در بعضی از نقاط کشور مثل آذربایجان غربی، بله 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 بله، بنده هیچ دستوری نمیتوانم بدم جز این که کوبیدن بلا قید و شرط هر کسی که اونجا میتوانید بکنید. اصلا صحبت مماشات و صحبت این که چگونه با اینها عمل بکنیم ندارد. هر وقت شما پرچمی دیدید جز پرچم ایران، گروهی دیدید که یه صحبت به نقبه از استقلال میزنند، حتی از خودمختاری میزنند، یعنی پشت این خودمختاری اون استقلال خواهد بود. و الان بنده حاضران انجمنهای ایالتی و ولایتی تمام استانهای ایران کارهای خود استان تمام آزادانه انجام بدن. هیچ علاقه بنده ندارم به اینکه کارهای استان اصفهان همش باید بیاد پیش مدیر کل در تهران و اون دستور بده، ابدا. باید به خود اصفهانی اجازه داد که خود تبریزی ها این کار بکنن. اما راجع به مسئله استقلال و هر گوشه از ایران، مخصوصا این نقاط حساسی که در گزارش تیمسار بود، بنده گمان میکنم که ارتش وظایفی داره که کاملا روشن و غیر قابل تردید. مسئله پیش میاد وقتی که یه نفر اختلاف سلیقه داره، میگه آقا بنده ایرونی هم و تهرانی یا اصفهانی یا شیرازی، ولی میگم مرگ بر کی زنده با کی. این البته ناراحتی ایجاد میکنه مابین شما و بنده و اختلاف سلیقه. یه راجب ایران موافقت داره، ولی راجب رژیم، راجب این حرفات تردید داره. من شخصا که به قانون اساسی معتقد هستم، معتقد به این هم هستم که تا ممکنه با این آدم مماشات بکنیم و خسته بشیم. اما اگر در ضمن عمل به یه جای برخوردیم که این مماشات ما کار را تبدیل میکنه به یک از هم گسیختگی انتظام و نظم کشور، اون وقت استقامت کرد و کوبید
نه این که استقامت که فقط ایستاد جلوش. این به نظر بنده سیاست کلی مآباد باشه. در شهرهایی که مثل اصفهان، مثل شیراز، مثل تهران، حتی مشهد اینا، حالا که اسم مشهد آوردم، خوشبختانه بعد از اقدامات این دو سه روزه یه استاندار خیلی حسابی برای مشهد ما جستی، دکتر جزایری. ایشون امروز صبح، بله امروز صبح من تقاضا کردم جناب عالی تلفن تماس گرفتیم اونجا به دیدش هم گفتیم سفارت بهش بده و بیاد، چون این سید هم آدم خیلی محترمی است، هم در اونجا نایب التولیه و آقای دکتر عبدالان هم گفتم که نیابت تولیت هم قبلا علازت توفیه بکنن که خب یه حقوق و مزایای بهتری هم داره، دلگرم میشه، آدم خیلی درسته، خیلی چه خانوم خوبی داره، چه بله خانوم نفیسی، بسیار بسیار یه خانم داره، فوقل استاد دانشگاه، خودش از یه فامیل خیلی متشرف و شاید کار ارتش و قوای انتظامی را واقعا در این استان راحت بکنیم با رفتن دکتر جزایری. اما راجع به این که فرمودید، روز تشریف فرمای اعلیحضرت قبلا یا اون وقتی که بعد از ظهر، همونطور که میگن احتمالا بعد از ظهری خواهد بود، بنده بعد از تشریف فرماییشون یا در همون حدود اینها از رادیو تلویزیون یه نطقی میزنم و به تمام مردم حکایت را میگویم خودم که شما بدانید که این خواسته هاتون اجرا شده یا در شرف اجراست. آزادی زندانیان در ملقای حکومت نظامی به تدریج تمام اینها مشغول است. اما اگر خیال بکنید که یک حکومتی دارید که اون حکومت جز اون تعهدات قانون اساسی وظیفه‌ای داره، اشتباه کرد و این حکومت در اختیارش تمام نیروهای مسلح شاهنشاهی هست و این نیروهای مسلح بدون اینکه کمترین علاقه‌ای به درگیری با کسی داشته باشند، وظیفه دارند و دستور دارند که هر جا تهاجم به صورت یک خشونت جدی که نظم و آسایش مملکت را ممکنه به هم بزنه روبرو شدند، پاسخ خواهند داد. بدون چون و چرا بهشون خواهم گفت. البته پوش‌هایی خواهد بود تو نظامی که آن بدن فردا رو دیوار بنویسن، هیچ اشکال نداره، باید این چیزا رو تحمل بکنیم ما. اینه که بنده گمون میکنم که نظریات ما از هم دور نباشه. یه گزارشاتی هم که از بلوچستان و کردستان میکنه قابل زندان، شهر بانه هم در خطر است. ما نظامی ها کاری که داریم مستحضرید که موضوع آماده باشه، داریم تردیدی نداریم، یه دردش بذار آماده باشه. پس در سراسر کشور برای اون روز میدهیم. برای یه روز من پیشنهاد کردم که برای تاس و عاشورا من پیشنهاد کردم آقایون بیایید، که دو راه حل گفتم، یا بیایید حکومت نظامی در تمام کشور برای یه هفته سه روز، یا این که یا بلکل آزاد همون کرسی کردیم، بالاخره دست بر دوم شد. بسیار خوب، حالا همین نظر جناب عالی رو ما اینجا نوشتیم، اگر اجازه فرمایید به این طریق بنده آماده باش نوشتم، وقت رو نمیگیرم. از زمان برقراری وضعیت بحرانی قرمز، فرماندهان نظامی مناطق که مسئولیت برقراری امنیت را در منطقه استحفاظی به عهده دارند، مواردی را به موقع اجرا گذارند. الف، به منظور انجام هماهنگی‌های لازم و هدایت عملیات، یک پست فرماندهی متشکل از عوامل ژاندارمری شهربانی سواک منطقه و هر عنصر دیگری که مورد نیاز باشد، معتمدین، محترمین، هر کس میخوام مستقر و مشغول به کار شود. چنانچه تظاهراتی به طور آرام و بدون خشونت انجام گیرد برای متفرق ساختن مردم از وسایلی مانند ماشین آب‌پاش، گاز اشکاور و سایر وسایل استفاده کردند و به نحوی که تلفاتی در بر نداشته باشد، لیکن چنانچه چنین تظاهراتی تبدیل به اختشاش، غارت و تخریب گردد، با قاطعیت
وارد عمل شده و با استفاده از اختیارات قانونی برابر ماده 343 قانون دادرسی به کیفر ارتش چنین اختشاشی را سرکوب سازد که اونجا اجازه میدهد. بعد در این مدت که در همدازیانی دو حالت عمل کردن، یعنی سه حالت. یه حالت در مقابل خشونت خشونت کردن، یه حالت دیگر مثل این امروز و دیروز، یعنی اومدن شعارن دادن، ما این شعاره رو شمیدیم، پشتاد عملی نکردیم، سکی ازش که فقط با تشکر کنم منصرش رو بذاریم. یک حالت دیگه در روز آشورا آمد کردیم. حالت ما در روز آشورا متاسف آمد کردیم بود که تمام نقاط حساس ما گرفتیم، رفتیم در داخل. این بسیار کار خوب، یعنی بانک مرکزی رو در اختیار داشتیم، تو ارباب ها با خودم بردن شد، در بستیم پشت در بسته، عوامیل هم در بالا پشت رو دیدبان هم کرد که اگر خیال حمله کردن موقع مرکزی داشتن اومدن در شکستن ببرده شدن راه دیگه نیست که راه دیگه نیست ولی اون روز من سرباز رو نداشتم که دیده بشه. اینا آمدن یه ده آرام عبور میکردن، یه دم شعار زده میانی میدادن. چرا ما این کار کردیم؟ این کار رو بنده تدبیر رو این دلیل پسندیدم و اتخاذ کردم که فکر کردم سربازی که یه عمری اسم شاه رو بودن در بودن کرده یهو بگم که مرگ باشد فرام شاه فرام یکی چیزهای اگه بده عصبانی میشه است، خودش درد میشه. یعنی عصبانی میشه. یعنی چی رو به شما دادون نمیخواد؟ عصبانی میشه. خب اون اینکه این نحوه اجرای جزئیات کاری که همینطور هم عمل میکنید. ما تدبیر کلی جناب نخست وزیر رو میخوایم تو این کاغذ بیاریم، ابلاغ بکنیم و وقت در نحوه اجرا شما اون دو تشخیص میدهید. حالا مطرح هم کردید اگه موافقت دارم. بنده موافق هستم به این که همینطور قوای انتظامی، همینطور هم که در دانشگاه پری روز این کار کردید، من به خودم تلفن کردم به 300 متری دانشگاه، این دکتر شیبانی هم یا بیمان پیشنهاد کرد که قوای انتظامی دیده نشن ولی دیده نشن عقب بشن. باید آدم قدی باشه ولی قدرت چه هر روز به رخ مردم نکشه، گاه و بیگاه باید بکشه. اگه دائما این کار شما کردید دیگه ابهتش از بین میره دیگه. اینه که اجازه بدید این جریانی که برای روز ره به اضافه یک صحبت میکنیم، بنده گمان میکنم که بایستی سیاست کلی همین باشه در شهرهای بزرگ مخصوصا، اما در این حال باید آگاه باشند که این چنین چیزی هست، یعنی خیال نکنند که کسی که قشون رفته و قایم شده و هیچ چیز نیست و آقایون هر کار بهشون بخواد تو کنم کمتری ما آدم داریم. بله. اگر کسی بده بره تو کمتری رگبارش باشه در داخل سرباسان ها عرابه، زره پوش، احتیاط متعرده که اگر امیانن در جاهای آتیش دادن ما اون تاسو آشورا نمیتونید با اون جمعیتشون نمیتونید برسید آتش میزنید. یعنی بله، یعنی اجتماع انقدر خواهد بود شما نمیتونید شما سیما نمیتونید. خب ببینید یعنی اون روز بعد آزادی بشه. ببینید همین مسئله اینه که اگر که یه سینمایی به قول ایشون سینمای دیگه نمانده، اگه دوسته تا دیگه مانده سینمای آتش خورد میارزه به این که به قتل عامی برنگرده، چون شلوغه عده معدوده، معدود نیست. ولی اگر که دیدید این عمل مخصوصا در یه نقاط حساسیست که برای دفاع لازمه، مثلا حمله کردند از اونجا به یک کلانتری، به یک جایی که یک گروهی هست سرباز به تلویزیون اونجا تلویزیون به رادیو به رادیو به وزارت خارجه جوری اونا چیزاست که چیز دارن وزارتخانه ها همه وزارتخانه ها به نقاط حساسی که
دولت رو واقعا تشکیل میده. دولت عبارت از مجموعه تمام این هاست، یکیش کم بشه کمه، یه مثل دندانی که افتاده دیگه. چنانچه چنین تظاهرات تبدیل به اختشاش قارت و تخریب گردد با قاطعیت بله. ولی اقتشاش را با شکستن فرض کنید که آجر میندازه اون بالا خیلی ما میخواییم با ماده 343 اون رو تفتیم منطبق بشه بله. اینه که وقت روش بگیرن این مسئله به طور حاد در 4-5 تا شهر خواهد بود، البته تهران، احتمالا تبریز، مشهد، اصفهان و شیراز. جای دیگه بنده گمان نمی کنم که ارتش پروبلم بزرگی داشته باشه در اینجا. عراقی مسئله داره حساس میشه. نه خیر، غیر از این، غیر از کارخانه، این دهات اطراف عراق داره تبدیل میشه به مرکز کمونیستی. امروز هم گزارش کمونیستی. بله. نه بله، این گزارش من یک هفته پیش از یه جای دیگه من داشتم. دور عراق را با دقت بیشتری بود. پس مراجعه فرمودید قربان، پس ما موافقت فرمودید که آمادگی اعلان میکنیم بله. که تمام آماده باشه و به این طریق عمل کنیم. یک مسئله مونکی فرض بکنیم که این خمینی آمد وارد شد. 99 البته 99 درصد خمینی اگر بیاد من اطلاع بیدم. اون وقت اگه بدین الان ما بدانیم سیاستتون رو که اگر آمد وقتی مثل شب من تلفن فرمودید یا به تیمسار مقدم که آقا این میاد دو ساعت دیگه میاد، ایشون بالاخره باید بدون آخه چی کار باید بکنه. از حالا یه ترهی وسط کار میدی یا خمینی رسما اعلان میکنه که میاد، درسته؟ و اون وقت مردم میرن پیش فازش و هر کاری میکنن، یا اینکه خیلی خیلی آرام یواشکی میاد و بعد پیدا میشه که منزل آیت الله طالقانی رفته یا من نمیدونم قم رفته یا یه جای دیگه رفته. میانه نداری، یک یا اینه یا اونه. در هر دو صورت آمدن خمینی یه پروبلمی برای ما خواهد شد به دو صورت. اگر آرام باشه که ما کاری نداریم، فردا آقای خمینی همونطور گفتم این دیگه با دولته، یا آقای خمینی ما را قبول نداره ما هم جلو اون باید بایستیم، یا حرفاش قابل هضم خواهد بود. مثلا خواهد گفت که بنده جمهوری اسلامی رو نمیگم ولی انتخاباتی باید بشه در 3 ماه دیگه و تعیین تکلیف مجلسین رو نمیدارم دولت رو کنه. ما خوری نگاه، اولا به جنابالی یه چیز من عرض بکنم که از نظر روانی خمینی اگر به ایران بیاد بعد از 3-4 ماه خیلی زودتر دگمکه میشه. نه غیر از اون بدتر دگمکه شده. آخوندا میکنه، آخوندا خلاف توده یا قبل از این که توده یا به حساب آخوندش برسن آخوندا میکنه. بنده از لحاظ نظامی تمام آخونده دل پرخونی دارند از دست، از لحاظ سیاسی نه، از لحاظ نظامی شما باید با تیمسار مقدم خودتون و محرمانه بهش ممنوعیت چی بدهید که بداند که چه خواهد کرد. بله من یعنی منده اون آدی بیاد بیرون خوناش مخواهی نداریم باید. اما اگر این آمد و مملکت اون موقع آمدن به آشوب کشیده شد یه مردم تهران و از کنترل خارج شد پای تخت باید. اون وقت دیگه کار از کار بله در هر صورت این موضوع رو با تیم سار بقدم اجازه بیدن و این 3-4 روز بعد صحبت میکنیم و به یه جایی که رسیدیم اون وقت به اطلاع شورای بعدی من نمیرسون. ولی افکار عمومی رو تیم سار این یه دفعه برق میشه اینجا باید بعدی خدمتون عرض کنم. من 35 ساله که وارد این دستگاه شدم تا به امروز خدمت همیشه ما با این پروبلم روبرو بودیم که دولت مرکزی میگفت شما یک کاری بکنی که مطالب در روزنامه ها و رادیو تلویزیون اون کشور که شما هستید اونجوری که ما میخواییم منعکس بشه. هر دفعه من در چه وقتی که وابسته بودم تو چه سفیر شدم تو چه حالا که افتخار دارم که وزیر خارجه
جناب آقای دکتر شاپور بختیار باشن، گفتم گله ها باید موضوع باشه، طرف رو باید شناخت. امریکایی سانسسیونله، امریکایی دنبال هیجانه، امریکایی به هیچ وجه براش اهمیت نداره که واقعا ایران بمونه یا نمونه. امریکایی رو علازه دربارش گفتن اینا، این امریکایی فقط مال برای نفتمون میخوان و موقعیت استراتژیکیمون و هیچ به استقلال ما اهمیت نمیدن. این فرمایشی بود که خود بنده اصلا میگم اینا از تو قتل حمله هم میگم بچه های ریشتار به امریکایی، انگلیس هم همینه، فرانس هم همینه، منتها بعضی وقتا منافع اونا منافع و هم تطبیق میکنه یه چیزایی میگن که برای ما خوشاینده، وقتی خیال میکنن که یه منافع خودشون رو باید اینجوری برن جلو و سانساسیون کنن، اینا آقای خمینی رو برمیدارن میبرن اونجا در شاپوری پاریس میذارنشو مخبر و تلویزیون و رادیو و برو و بیا آقا داره چیکار میکنه؟ آقای جسکر دستن سرگرمتون میگه آقای جسکر دستن داره آتیه سازی میکنه، میلیارد ها کنترات هایی که به فرانسه بسته شده خیلی میکنه، این میان لغو میکنه، این باید زمینه رو برای اون روز بسازه. ملزم همین اون که نمیاد به حرف من این کار بکنه، دازه کی میکنه؟ شما اینه بدونید که وسایل ارتباط جمعی در کشورهای اروپای غربی همه دسته، یا سوسیال دموکرات دو آتیشه هست یا واقعا سوسیالیست ها. اینا حتی طبقه راست خودشون هم دست اینا ناراضی هست. شما ببینید با چه اختلافی کمیست حزب سوسیالیست فرانسه باخت. شما افرادی که واقعا میدونید محرک هستن تیم ساد بگیری، چون هیچ اشکالی نه درد ما هم نمیگم سواک بگیره، چون نه نه بنده قول میدم به جنابالی مخصوصا برای این بودهای بحرانی، خب در روز یه نفر زندان باشه دیگه، لیست اگر دارید این لیست ها به بنده بدید، بنده به اون روز میگم اینا رو بگیرن.